ای خواجه بفرما به کی مانم به کی مانم، من مرد غریبم نه از این شهر جهانم. گردم نزنم تا حسد خلق نجنبد، دانم که نگویم نتوانم که ندانم. آن کل کلهی یافت و کل خویش نهان کرد، با بنده به خشم است که دانای نهانم. گر صلح کند داروی کلیش بسازیم، از ننگ کلی و کلهش باز رهانم. عزیزانم سلام، امیدوارم حال همتون خوب باشه. چند نفر از دوستان در مورد تفسیر شعرهای این برنامه سوال داشتن که یک بار دیگه اینجا هم میگم که شاید برای عزیزان دیگه هم سوال باشه بخوام بدونن. تفسیر اشعار این برنامه از جناب آقای پرویز شهبازی عزیز هست که کتابهاشون توی ایران هم موجوده و میتونید برای مطالعات بیشتر تهیه‌شون بکنید. این چند بیتی که از مولانا براتون خوندم یک کتاب حرف توشه و میشه ماها درباره مفهوم این ابیات صحبت بکنیم. این ابیات توصیف کننده حال تمامی بشریته. متاسفانه بشر اینقدر خودش رو نشناخته، اینقدر از خودش فرار کرده و خودش رو گول زده و تمام توجهش رو به بیرون معطوف کرده و یک من ذهنی غول پیکر نافرمانه ناسپاس خودخواهی رو ساخته که فقط کارش شده درد کشیدن. خیلی هم حواس این من جمعه و اجازه نمیده که این انسان حتی لحظه‌ای به رها شدن خودش فکر بکنه. همه انسان ها همینجوری مثل همین آدم کچلی توی این شعرن. انسان ها فکر میکنن سرشون کچله و دائم میخوان با یک کلاه اون کچلی رو بپوشونن. منظور از کچلی و کلاه همون شاد نبودن و نقاب شادی به چهره زدن. یعنی انسان ها با وسیله های مختلف میخوان فقط برای دیگران وانمود کنن که ببینید من شاد و خوشبختم، یا فکر میکنن لایق زندگی خوب نیستن، یا وجودشون در مقایسه با دیگری پر از نقص و کم بوده، پس میخوان به هر زور و کلکی که شده اون نقص رو بپوشونن تا فقط مورد تایید دیگران قرار بگیرن. اینجا کچلی و کلاه هم سیمبولیکه که ساده تر متوجه پند شاعر بشیم. ولی موضوع مهمی که مولانا، حافظ یا خیلی از اندیشمندان میخواستن به ما بگن اینه که کله کچل خودش توهمه. اصلا کله‌ای وجود نداره که بخواد کچل باشه، چه برسه که بخوای بری و براش کلاه بخری و بپوشونیش تا دیگری اون نقص رو نبینه. افکار و باورهای ما درباره خودمون، درباره اطرافیانمون، نسبت به دنیایی که توش زندگی میکنیم، در مورد مرگ، در مورد آینده و درباره خیلی چیزهای دیگه ما رو تبدیل به یک موجود مضطرب و مستعسل و دردمند و بی سلاح و بیچاره کرده که هیچ چاره جز درد کشیدن نمیبینیم. این رنج نه فقط توی بیداری ما بلکه حتی در زمان استراحت و خواب جسم و روان هم دست از سر ما بر نمیداره و با کابوس سراغمون میاد. حتما میدونید کابوس چیه؟ کابوس شبانه یک اختلال خوابه که وضعیت روانی افراد رو نشون میده. کابوس در حقیقت تمام اون نگرانی ها و ترس هایی که فرد چه در گذشته داشته چه در حال حاضر داره باشون دست و پنجه نرم میکنه و یا از این نگرانه که مبادا توی آینده اتفاق بیفته. 2 نظریه خیلی معروف درباره خواب رو اینجا لازم میدونم که براتون بگم تا بیشتر بتونید خودتون رو ایوالویت یا ارزیابی بکنید. اولین نظریه از زیگموند فرویده که یه روانشناس معروف اتریشی بود. اون معتقد بود که خواب برای این حائز اهمیته که امیال سرکوب شده‌ای که خودآگاه از اونها مطلع نیست به صورت اشکال و نمادینی در خواب ما ظاهر میشه. نظریه دوم مربوط به کارل یونگ که یک فیلسوف و روانپزشک سوئیسی بود که خواب رو افشاگر حوادث آینده میدونست و عقیده یونگ خواب حوادث آینده رو پیش بینی کرده و به نکاتی در شخصیت خواب بیننده که خود شخص از اونها غافله اشاره میکنه. میخوام بگم که حتی دیدن خوابهای شما
علت داره. خیلی از این افراد به روانپزشک یا روانشناس مراجعه میکنن، داروهای ضد اضطراب و ضد افسردگی یا داروهای خواب‌آور مصرف میکنن تا کوالیتی خوابشون بهتر بشه، ولی در واقع داروها اثر موقت دارن و همچنان مشکل پابرجاست، چون اون ریشه، اون دستگاه تولید فکر، اون باورها، اون ترسها، بغضها، رنجشها هنوز زنده و پررنگن، چون این اشخاص هنوز خود واقعیشون رو نمیشناسن و برای این شناختن هم اقدامی نمیکنن. به حرف کسی هم که بخواد کمک بهشون بکنه توجه نمیکنن، چون فکر میکنن همه چیز رو میدونن و از همه کاملترن. ببینید مولانا چقدر قشنگ داره میگه که طرف از ترس اینکه فکر میکنه کچله با کلاه سرش رو میپوشونه و مدام در وحشت افتادن این کلاه داره زندگی میکنه، در صورتی که تفلک نمیدونه که نه اصلا سری وجود داره، نه این سر کچله، نه کلاهی حقیقیه که بخواد اون سر و کله کچل رو کاور کنه، از ترس اینکه مبادا کسی کچلیش رو بفهمه. منظور از سر و کچلی و کلاه و ترس از فهمیدن این کچلی تمام منها و فکرهای ماست. مولانا میگه این طرف حتی دشمن من میشه، چون فکر میکنه که من دانای نهانم و همه چیزو درباره‌اش میدونم. میگه من میتونم که از حقیقت دم نزنم و هیچی نگم تا کسی به من حسادت نکنه، ولی نمیتونم که این حقیقت رو ندونم، چون به این حقیقت رسیدم و میدونم که فقط یک حضور الهی در این عالم وجود داره و بس. میگه اصل مطلب اینه که همین آدم یا بشر که اینجور در حال مصیبت کشیدن و درد کشیدن حتی نمیذاره که تو بهش کمک کنی. گر سر کنه داروی کلیش بسازیم. میگه من دوای دردش تو دستامه، ولی این سر جنگ داره با من و داروها رو حتی پس میذاره، چون فکر میکنه من میخوام دارایی‌هاش رو ازش بگیرم، چون میخوام جسمش رو اصل و واقعی ندونه. مثلا فکر نکنه که ارزشش به زیباییشه، به پول و مقامشه، به همسر یا خانوادشه، به هنرشه یا خیلی چیزهای دیگه، و ترس از دست دادن اونها و یا ترس از مرگ و نیست شدن نمیذاره که حتی به من گوش بده. بشر دنیا رو و هر چیزی که تو این دنیاست رو دوتا میبینه، خودش هم دوتایی میبینه و فکر میکنه که خود واقعیش جسمشه و یه چیز دیگه هم به اسم خدا هست که تو آسمونه و داره یه کارایی رو انجام میده. میگه اینا نیست. این آدم اگه سفر درونی رو تجربه بکنه و همون عدم یا هیچی رو بفهمه، به اصل حقیقت و به درمان تمام دردها و به عشق مطلق رسیده، چون اینا رو نمیدونه و چون توی این ماشین بیولوژیکی توقف کرده و توی سطح این جسم مونده و فراتر ازش نرفته، خب تمام دردها و رنجهاش همیشه باهاشون رو ولش نمی‌کنن. مولانا اینجا داستان خیلی قشنگی داره که میگه یه استادی از شاگردش که احول یا همون لوچ بوده، یعنی همه چیزو دوتایی میده، میخواد که بره تو انبار و یه کوزه‌ای رو بیاره. شاگرده میره تو انبار و دوباره برمیگرده، میپرسه کدوم یکی رو بیارم، 2 کوزه اونجاست. استاد میگه نه، یه کوزه بیشتر نیست. میگه ولی من 2 کوزه دیدم تو انبار. استاد میگه خیلی خوب، پس برو یکیش رو بشکن و اون یکی رو بردار بیار. شاگرده میره و میزنه کوزه رو میشکنه، میبینه که هر 2 کوزه شکستن و کوزه‌ای نمونده. تمام حرف مولانا، منصور حلاج، ادگر کیسی، هگل، اکارتوله و خیلی از اندیشمندان به نام جهان که این تجربه مشترک رو داشتن، سعیشون اینه که همینو به دیگران منتقل کنن. میگن برو به درون خودت، شاید تو هم 2 میبینی، شاید تو هم خودتو جدای از این هستی و از دیگران میبینی، شاید تو هم با من ذهنیت در حال داستان سرایی از زمین و زمان هستی. داستان سرایی کار هر ثانیه ماست برای هر چیزی. یکی رو تو خیابون مثلا میبینیم، 1000 جور داستان از روی لباس و کیف و کفش و ساعت و صورت و هیکلش میکنیم، در صورتی که حتی اسمش هم نمیدونیم. یا دوستی رو جایی میبینیم، چش تو چش میشیم باهاش، ولی
اونقدر ذهن ما درگیر داستان سرایی و سفر توی زمانه که اصلا طرف رو نمیشناسیم. مغز ما کاملا از کار میفته. مولانا میگه دارم بهت میگم داروی تو دست منه. چرا حتی نمیخوای گوش کنی یا به من اعتماد بکنی تا راه رهایی رو بهت نشون بدم؟ بیا این راهی که دارم بهت میگم و برو و خودت تجربه کن همه چیزو تا به خودت ثابت بشه. من نمیتونم چیزی رو به تو القا بکنم. هیچ کس نمیتونه به تو کمک بکنه. اصل کاری آگاهی تو از خودته و اینه که بفهمی که یک قطره از یک دریا نیستی، تو خود دریایی. عزیزانم اوقاتتون خوش. تا هفته آینده به خدا میسپارمتون. شاد و پیروز باشید. بدرود.